برای اونها مهلت میدهد تا ظلم اونها بیشتر بشود، تا عذاب اونها در قیامت بیشتر بشود. و اجرا قتله علی ید قاتله، و خداوند متعال جاری ساخت قتل این ملعون را بر دست قاتل او، رحمت الله علیه، که رحمت خدا باد بر آن مرد مجاهد و آن مرد شجاع و آن مرد عظیم و آن محسن شیعه و آن کسی که باعث تسکین قلوب ائمه اطهار علیهم السلام گشت، آن کسی که باعث سرور قلب امیرالمؤمنین علیه السلام در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خیلی تنها بودن، در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خودشان میفرمودن صبر کردن در حالی که در چشم من خار بود و در گلوی من استخوان گیر کرده بود، و در آن ایامی که خیلی تنها بودن، در اون ایام این مرد مجاهد نصرت فرمود مولای ما را.